یکی از اطبای دنیا، یک دکتر صاحبی که هر روز تبادتش نه به یک شهر از این شهر به این شهر، بلکه از این کشور به این کشور، یک روز این دکتر به افغانستان و یک روز بالاخره به پاکستان و یک روز به ایران و یک روز به اروپا و یک روز به فلان کشور و یک روز به فلان کشور. این طبیب در حرکت هست، در مسیر راه داخل طیاره هست و بعداً هوا چنان ابر و بارانی و هوا چنان در رعد و برق قرار میگیره که در مسیر راه مثال بیان میکنم، مثلا مسیر طیاره از هرات کابل هست، هوا چنان به رعد و برق قرار میگیره که در مسیر راه در قندهار مثلا نشست میکنه، در میدان هوایی شندن نشست میکنه، در یکی از این میدان هایی که در مسیر راه هست. بعد طیاره می نشینه، میگن چنان آب و هوا خراب هست، وضعیت هوا خراب هست که تا 4 ساعت دیگر طیاره پرواز نمیکنه. بعد دکتر پرسان میکنه که من به فلان شهر میروم، چند ساعت راه به موتر هست؟ میگوین 2 ساعت راه میشه. میگه از این که من 4 ساعت را انتظار بکشم که پس به طیاره برم، 2 ساعت را به موتر طی میکنم. به موتر می نشینه، حرکت میکنه، در مسیر راه 1 ساعت میره، در یک دشت و بیابان قرار میگیره، چنان رعد و برق و باران فشار میاره که موتر هم میگرفته نمیتوانم. و بعداً در یکی از قشلاقها، در یک قریه فقیرنشین، در آنجا پناه میبره این دکتر که فقط به خاطر که پناه ببره از دست رعد و برق و باران. داخل یک خانه میشه، میبینه یک مادر پیرزالی نشسته هست رو به طرف قبله و دست به دعا هست و بعداً یک فرزند مریضی در کنج خانه افتاده هست. سلام مادر، حال شما خوبه؟ الحمدلله. و بعداً پرسان میکنه این طفل از کی هست؟ گفت این نواسه من هست، این فلان مریضی را داره. تمام اطبایی که در این اطراف ما هستن ما را جواب دادن، فقط برای من گفتن که تو میتوانید، یک دکتریه که یک روز به اروپا هست، یک روز به آسیا هست، یک روز به آفریقا، اگر میتوانید نواسه خود را با این طبیب برسانید این مشکلش حل میشه، اگر نتوانید این از بین میره. من نگاه کردم، نه سرمایه دارم، نه وسیله دارم، نه کسی را میشناسم. از علما شنیدم که حل مشکلات استغفار هست. کنج این خانه نشستم و فقط استغفر الله میگویم. طبیب به گریه می شود که مادر استغفار را بس کن که زمین و آسمان و رعد و برق همه به فریاد آمدن. استغفار تو طیاره را از آسمان پایین کرد، استغفار تو موتر را به این دشت و بیابان ساکت کرد، استغفار تو همه بالاخره تقسیم اوقات ما را به هم زده. من همون طبیبم که در خدمت تو آمدم. عزیزان و بزرگواران، چرا الله را فراموش کردیم؟ چرا به دروازه الله در نمیزنیم؟ اگر داخل محبسی برادر مسلمان استغفار بکن، والله قسم دروازه های محبس به روی تو باز میشه. اگر در گوانتانامو قرار داری استغفار بکن، الله تو را از چنگال ظالمین نجات میده. اگر بیرون از زندانی قرضداری استغفار بکن، الله قرضداری تو را آسان میکنه. اگر اولاد نداری استغفار بکن، الله همه مشکلات تو را حل میکنه، چون به صراحت کامل الله برای ما وعده فرموده فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. چی شده که رو گشتندید از الله؟ چی شده که پشت کردید به طرف الله؟ آیا الله بندگان خود را دوست نداره؟ اللهی که به استغفار یک پیرزن این رعد و برق را به وجود میاره، امروز همان الله که هیچ تغییری در ذات او نیامده و نمیآیه و نخواهد آمد.